پاییز که میشه ما بی اختیار میریم اتاق جمشید. پاییز یهو میاد تو یه روز، مثل بهار و بقیه. صبح زود بیدار میشی میبینی حیات شده طوفان رنگ که برپا در دیده میکنن. ما مثل عوام الناس، مثل سیاوش قمیشی و کریستیبل یقیبه داریم پاییز دلگیره. شبای صدای بوف میاد. تو جمشید میگیم سر مرگی مهمون نمیخوای دلمون گرفته. میگه بابا کجاش دلگیره؟ نگاه نارنجی ها رو به زبان حال با انسان سخن میگه. خورمالو رو ببین، یا حالا دلبر هیچی. شبا رو چی میگی؟ مگه تو خود عاشق شبا نیستی؟ پاییز همش شبه دیگه. جمشید اگه پاییز اینقدری که تو میگی خوبه، چرا ما هر سال روز اول پاییز دلمون خالی میشه؟ همه به این زرد و نارنجی نگاه میکنن حالشون جا میاد، چرا ما بلد نیستیم؟ میگم جمشید یاد 18 سال پیش این زن شوهر اتاق بغلیه رو، یارو سیبیل از بنابوش در رفته رو میگم. واسه خودش هیبتی داشت قدیما، خوب با هم چسبیده بودن. که مدیری قدیمی در با لغت شکست رفت و دید دست همو گرفتن تیکه و پاره رفتن که رفتن. پاییز نبود؟ یه گلوب چای میخوره میگه آره یادمه.